به جای اینکه بگویم نمیتوانم راه بروم، باید اعتراف کنم که من خودم را از حرکت باز داشته بودم. تو میتوانی توانایی‌های نامحدود طبیعی خود را و ابزارهای درونی را که همیشه برای شفای خود داشته‌ای به خاطر بیاوری. اگر به تو بگویم که تو این قدرت را داری که خودت را از هر بیماری یا رنجی شفا بدهی، چون ذهن تو میتواند آن را در تو ایجاد کند یا از بین ببرد، چه میگویی؟ غیر قابل باور به نظر میرسد، اینطور نیست؟ اگر تو بتوانی این ارتباط را برقرار کنی و توانایی درونی خود را برای شفا دادن آزاد کنی، چه؟ در این متن توضیح می دهم که چگونه بیماری ها در ذهن انسان شکل می گیرند و چگونه تو می توانی افکار و احساسات و باورهایت را تغییر دهی تا وضعیت سلامتی خود را در بهترین حالت آن حفظ کنی. همه چیز از روح یا آگاهی تو آغاز می شود. هر آنچه در زندگی و بدن تو اتفاق می افتد با آن چیزی شروع می شود که در آگاهی تو رخ می دهد. این آگاهی شکلی از انرژی است که اغلب به عنوان انرژی حیات شناخته می شود. این انرژی مسئول حفظ زندگی در موجودات زنده است و وقتی که بدن را ترک می کند، بدن از کار می افتد و می میرد. در این مفهوم بدن فیزیکی فقط به عنوان یک وسیله برای روح در نظر گرفته می شود که آن را زنده نگه می دارد. اما بدن ما همچنین گسترش یا پیامدی از یک جنبه متراکمتر از آگاهی ماست و به همین دلیل شرایط روحی را منعکس می کند. بدن و روح با هم یک سیستم انرژی را تشکیل می دهند که از تراکم‌های مختلف انرژی تشکیل شده است. این انرژی ها در فرکانس های متفاوتی عمل می کنند ولی همواره در یک رابطه پویا با یکدیگر هستند. ما همه ارواحی هستیم که برای مدتی در یک بدن فیزیکی ساکن شده ایم. ما تصمیم می گیریم که چه فکری کنیم و چه احساسی داشته باشیم. ما آنچه را که درک می کنیم انتخاب می کنیم و ادراکات ما واقعیت ما را می سازند. این میدان انرژی و بدن فیزیکی در حالتی از تعادل با یکدیگر قرار دارند. حال اگر تغییر کافی در ذهن رخ دهد که این توسط یک تصمیم یا واکنش ایجاد می شود و آن تنشی ایجاد کند، در میدان انرژی و بدن فیزیکی نیز تغییراتی در تعادل با این تغییر ایجاد می شوند و علائم آن به صورت تنش‌هایی در بدن ظاهر می شوند که تنش در روح و ذهن را منعکس می کند. بنابراین می توان گفت که تمام بیماری ها به گونه‌ای در ذهن تو آغاز می شوند و ما نیز همه قدرت شفادهندگی داریم و در اعماق وجودمان می دانیم که همه چیز می تواند شفا یابد. حالت طبیعی وجودی نرمال یک انسان تعادل است و شفا چیزی نیست به جز بازگشت به حالت طبیعی تعادل و یک پارچگی در درون تو. در حالی که ما میپذیریم که عوامل فیزیکی میتوانند به بیماری‌ها یا آسیب‌هایی منجر شوند، مهم است که بپذیریم که این وضعیت‌ها اغلب نتیجه حالت درونی ذهن و آگاهی هستند و اتکا به درمان‌های بیرونی بدون رسیدگی به تنش‌های روانی بنیادی که به این علائم جسمی منجر شده، مهمترین کاری که می‌کند این است که ما را به نوعی در نقش یک قربانی می‌کشاند. برای رسیدن به شفا و خوشبختی واقعی باید با پذیرفتن این اصل که همه چیز از ذهن تو آغاز می‌شود شروع کنی. به این ترتیب تو مسئولیت هر آنچه که در بدنت و در زندگیت اتفاق می‌افتد بر عهده می‌گیری و می‌پذیری و برای آنچه که به ذهن خود راه می‌دهی و قبول می‌کنی. آیا به خاطر داری که تو تا چه حد واقعیت خود را می‌سازی؟ تو می‌توانی توانایی‌های نامحدود طبیعی خود را
و ابزارهای درونی را که همیشه برای شفای خود داشته‌ای به خاطر بیاوری و اینکه چگونه میتوانی از آنها استفاده کنی. به خاطر بیاور که تو میتوانی به شیوهی به محیط خود واکنش نشان دهی که برای تو بهترین نتایج را ایجاد میکند. ساختار فیزیکی و جسم ما نیز شکلی از انرژی است که فقط متراکمتر از حاله است که آن را احاطه کرده است. ما و همه کالبدهای ما روی هم رفته در کل یک سیستم انرژی هستیم که از تراکم‌های متفاوت و مختلف انرژی تشکیل شده. درون یک فرد سالم و متعادل انرژی به راحتی در جریان است و آگاهی او می تواند به هر شرایطی که با آن مواجه می شود استادانه واکنش نشان دهد. حال اگر فرد جریان این انرژی را از طریق تصمیمات یا واکنش‌های خاص بنا به شرایط مختلف و متفاوت مسدود کند و این انسداد به حد کافی شدید باشد، تأثیر آن در سطح فیزیکی یا جسمی به صورت یک علامت یا عارضه یا بیماری ظاهر خواهد شد. تا اینجا می توانیم بگوییم که همه علائم یا عوارض تنها بازتابی از انرژی مسدود شده در بخشی از وجود ما هستند. حال اگر این انرژی را از طریق یک تصمیم دیگر یا با انجام یک فرایند شفابخش با سازی و میدان انرژی را دوباره آزاد کنیم، علائم و بیماری مربوطه نیز میتواند آزاد و برطرف شود. چون علائم و بیماری ها روش هایی هستند که به ما وضعیت خاصی را در ذهن ما هشدار میدهند و اعلام میکنند. حال اگر این وضعیت در ذهن ما برطرف شود، دیگر دلیلی برای وجود این علائم باقی نمیماند. اگر در بخشی از بدن ما تنش و مشکلی وجود دارد، این میتواند نشان دهنده این باشد که در بخشی از ذهن ما در ارتباط با جنبه خاصی از زندگی ما تنش و انسداد انرژی وجود دارد. بخش‌های بدن ما که به خوبی کار نمی‌کنند می‌توانند بخش‌هایی از زندگی ما را که به خوبی کار نمی‌کند منعکس کنند. و اگر بتوانیم تنش را از ذهن خود درباره این جنبه از زندگیمان حل کنیم، علائم جسمی آن نیز می‌توانند از بین بروند. و در این صورت بدن و ذهن و این بخش از زندگی ما می‌توانند به حالت طبیعی خود و در هماهنگی و ارتباط درست انرژی با هم بازگردند. تمام بیماری‌ها و آسیب‌ها نتیجه انرژی‌های مسدود شده در درون ما هستند و از آنجا که ما می‌توانیم ذهن خود یا این انرژی را با افکارمان هدایت کنیم، می‌توانیم انرژی را در هر جایی که در خود یا حتی در دیگران مسدود شده است آزاد کنیم. و زمانی که این کار را انجام دهیم، منجر به بازگشت وضعیت وجودی ما به احساسی از یک پارچگی می شود. وقتی که تو در حالتی از وجود هستی که به شرایط زندگی با بیشترین کارایی و انرژی واکنش نشان می دهی، به طور ناخودآگاه در تماس با صدای درون یا شهود خود هستی و به آن گوش می سپاری. و این زمانی است که تو در تعادل و هماهنگی با طبیعت خود و سالم و خوشبخت هستی. صدای درون تو به زبان ساده به تو میگوید که آیا چیزی برای تو خوب است یا نه؟ آیا چیزی حس خوبی دارد یا خیر؟ این موضوع عموماً پذیرفته شده که ما میدانیم که پیروی و جدی گرفتن شهود و صدای روح ما همیشه ما را به راه درست هدایت کرده. بنابراین مهم است که همیشه آن کاری را انجام دهی که احساس خوبی به تو میدهد و از آنچه که برای تو احساس خوبی ندارد خودداری کنی. حال اگر باور داری که در زندگی خود هدفی داری، در این هدف باید چیزی باشد که احساس درستی و خوبی داشته باشد و تو را ترغیب کند که آن را انجام دهی. تو اینجا هستی تا خوشبخت باشی. بنابراین باید کاری را انجام دهی که تو را خوشبخت می کند و از انجام آنچه که تو را ناراحت می کند خودداری کنی. این
قانونی مهم است که برای همه سطوح وجود تو صدق می کند. بنابراین باید کاری را انجام دهی که واقعاً می‌خواهی انجام دهی و از آنچه که نمی‌خواهی انجام دهی یا احساس تو در برابر آن مقاومت می‌کند خودداری کنی. و این گونه است که تو تشویق می‌شوی که به وجدان خود گوش دهی و با قلب خود عمل کنی. ولی اگر صدای درون خود را نادیده بگیری، نارضایتی و تنش‌های بیشتری را تجربه خواهی کرد. اگر در مسیری پیش بروی که به تو احساس خوبی نمی‌دهد، تو باید مرتباً با احساسات خود در جنگ باشی و در مقابل آنها مقاومت کنی و بسیار ممکن است که وقایع آنطور که تو می‌خواهی پیش نرود. و اگر با همه اینها باز هم صدای درون خود را نادیده بگیری و همچنان در مسیری پیش بروی که احساس درستی ندارد، تنش‌ها را بیشتر تجربه می‌کنی و در نهایت این می‌تواند به صورت علائم جسمانی در تو ظاهر شود و یا تجربه‌های منفی را به سوی تو جذب کند. از سوی دیگر، زمانی که به شهود خود گوش فرا می‌دهی و آنچه را که می‌دانی باید انجام می‌دهی، احساس بهتری می‌کنی و به حالتی از هماهنگی با خود و محیط خود باز می‌گردی. این مهم است که به همه علائم جسمانی یا تجربه‌های منفی خود توجه کنی، چون ممکن است آنها نتیجه عدم پیروی تو از شهود درونی خود از همان ابتدا باشند. به عبارت دیگر، آن چیزی که اکنون رخ داده نتیجه پیروی نکردن تو از خواست درونی خود از ابتدای کار بوده. تجارب ما میبایست به یک نتیجه خاص برسند. هیچ حادثه یا تصادفی وجود ندارد. همه چیز از ذهن ما شروع می شود. بنابراین هر آنچه در جهان فیزیکی رخ می دهد بازتابی از آن چیزی است که در ذهن ما اتفاق می افتد. اگر یک واقعه به یک علامت یا عارضه ختم شود، این اتفاق به این دلیل رخ داده که ما پیامی از خود برتر خود را که بسیار مهم و تعیین کننده بوده در درون خود دریافت کرده ایم، ولی آن را نادیده گرفته ایم. بیماری ها معمولاً با ما به زبانی ساده صحبت می کنند و می گویند که ما چه کاری در حق خودمان انجام داده ایم. این زبان بازتاب دهنده همین ایده است که ما خود واقعیت خود را می سازیم. حال با دقت و توصیف بیشتری در مشکلات جسمی و بیماری ها معنای آنها آشکار می شود. بدن ما به ما می گوید که این همان چیزی است که ما با رفتار خود تاکنون بر خود هموار کرده ایم و آنچه که آگاهانه یا ناخودآگاه انجام داده ایم. به عنوان نتیجه می توانیم انتخاب کنیم که به همان نوع زندگی ادامه دهیم یا تغییراتی انجام دهیم. این مسئله موضوع درست یا غلط بودن چیزی نیست، بلکه بیشتر مسئله علت و معلول است. این فرایند در رابطه با گناه یا اشتباه نیست، بلکه صحبت از مسئولیت پذیری است. یک حالت وجودی در انسان می تواند علائم و بیماری را ایجاد کند و در حالتی دیگر از وجود می تواند همان علائم و بیماری ها برطرف شود. و در نهایت بستگی به این دارد که ما شیوه بودن خود را تعیین کنیم. هنگامی که ما پیام بدنمان را درک می کنیم و تغییرات لازم را در آگاهی و نحوه بودنمان ایجاد می کنیم، می توانیم تعادل و هماهنگی را بر همه جنبه‌های زندگی خود حاکم کنیم. در حقیقت این مشکل و بیماری یا درد و عارضه فقط پیام‌آوری برای انتقال یک پیام به ما بوده که اکنون وظیفه خود را انجام داده و مقصود خود را برآورده. برای درک بهتر این موضوع باید بررسی کنید که در زمانی که مشکل و درد بیماری در شما ظاهر شده، چه اتفاقی در زندگی شما پیش آمده. در واقع واکنش شما به یک موقعیت خاص در زندگی شما آن را ایجاد کرده. در اینجا سطرهایی را از دانیال که تجربه خود را بازگو کرده می‌خوانیم. او می‌گوید: من از بیماری عصبی شدیدی رنج می‌بردم که مانع از راه رفتن من می‌شد. نیمی از بدنم فلج بود. سردردهای شدیدی داشتم و حس می‌کردم که در دام ذهن خود گرفتار هستم. من واقعاً زندگی نمی‌کردم، فقط
سعی می کردم دیگران را خوشحال کنم و انتظارات آنها را برآورده کنم. همیشه مضطرب بودم و می ترسیدم و خلاقیت و خوشبختی خود را ندیده گرفته بودم. وقتی که ما احساسات واقعی خود را سرکوب می کنیم، آنها روی هم جمع می شوند و تأثیرات منفی برای ما ایجاد می کنند. در مورد من، این موضوع در رابطه با بخشی از سیستم انرژی من بود که در ارتباط با خصوصیت بسیار منطقی بودن من بود که مرا از پیروی قلبم باز می داشت. من نه با خودم و نه با دیگران درباره آنچه واقعا می خواستم صادق نبودم. و وقتی که در نهایت فشار و درد مرا واداشت که همه قطعات پازل و علائم را با دیدی بی‌طرف و دقیق کنار هم بچینم و بررسی کنم، در این زمان بود که درک کردم که خودم مسئول همه این وضعیت هستم. من متوجه شدم که این من بودم که خودم را فلج کردم. من واقعیت خود و آنچه را که می‌خواستم مخفی می‌کردم و آن چیزی را که از صمیم قلبم می‌خواستم در خود خفه کرده بودم. به جای اینکه بگویم نمی‌توانم راه بروم، باید اعتراف کنم که من خودم را از حرکت باز داشته بودم و این من بودم که همچنان در شرایطی که نمی‌خواستم و روح مرا پژمرده می‌کرد مانده بودم. در این لحظه بود که متوجه شدم که برای بهبود خودم تنها راه من تغییر است. من میبایست حالت وجودی خودم را تغییر میدادم. من وظیفه‌ای در قبال خودم داشتم که آن را پشت گوش انداخته بودم و حال میبایست به نقطه اول برگردم و از قلب و خوشبختی خودم پیروی میکردم، به جای اینکه آنچه را که فکر میکردم باید انجام بدهم. پس از این تصمیم غذای ذهنیم را تغییر دادم. به ایده های درونی خودم فضای حرکت دادم و متوجه شدم که هر اندیشه‌ای که داشتم چگونه احساس من را تحت تاثیر خود قرار میداد. اندیشه های استرسا بیماری را در من ایجاد و تشدید می کردند و فهمیدم که برای بهبود خود باید اندیشه هایی را به خود راه می دادم که احساس خوبی داشتند. من مسئولیت وضعیت خود را بر عهده گرفتم و متوجه شدم که شادی حقیقی و پیروی از خواسته درونی و روح من پایه اصلی است. روشن بود که باید آنچه را که به من حسی از شادی و زندگی می دهد انجام دهم. من خود را متعهد به کار با ذهن و درون خودم کردم تا بتوانم اعتماد و آرامش خود را به دست بیاورم. و همچنان که با خود کار می کردم، کم کم علائم شروع به ضعیف شدن و برطرف شدن کردند. و نتیجه این شد که این بیماری که مرا فلج کرده بود رفت و من سلامت خود را به دست آوردم. حال آنطور که از تجربه دانیال دریافت می کنیم، مهم است که بپذیریم که همه چیز قابل بهبود است. مسئله این نیست که آیا ممکن است اتفاق بیفتد یا نه، بلکه بیشتر مسئله این است که چگونه میتواند روی دهد. زمانی که شما زبان بدن خود را میفهمید، قادر خواهید بود پیام‌ها را به موقع دریافت کنید تا در هماهنگی کامل با روح و خود حقیقی تان باشید. در حقیقت در چنین زمانی دیگر نیازی به مشغول شدن به مداوا را نخواهید داشت، زیرا دیگر نیازی به دریافت پیام از طریق علائم و بیماری نخواهید داشت و شما قادر خواهید بود بهتر و بیشتر از مرکز و از درون خود عمل کنید. با گوش سپردن به صدای درون خود و پیروی از آن و با انجام آنچه برای شخص شما درست است و در هماهنگی با روحیه شماست، شما سالمتر، سرشار از انرژی و بسیار خوشبخت‌تر خواهید بود.